درمان شلوغی ذهن فقط رابطه با خداونده. دعا و مراقبه، نیایش، سکوت، دقت، تمرکز، عشق بازی. عشق بازی شیوه رندان براکش باشد. عشق شیریست قوی پنجه و میگوید فاش، هر که از جان گذرد بگذرد از بیشه ما. بله که سخته، باید صبح زود بلند شی، باید کتاب بخونی، همسر قر میزنه باید درکش کنی، همسایه بالایی جیغ میزنه باید بفهمیش، ماشین پشتی بوق میزنه باید رد شی. سخته. از رنج کشیدن آدمی هور گردد. قطره چه کشد حبس صدف دور گردد. این همه آب تو دریا، چرا اون یه قطره میشه مروارید؟ آره، پروسه درد یعنی رشد. بعضی وقتا خیلی از آدما درد میکشن اما درسشو یاد نمیگیرن، فقط درد میکشن. ذهن مکاره، فریبکاره، دغلکاره. ذهن نمیذاره تو اینجا نشستی خوش باشی، میبرد تو رنجش دیروز. اونو آروم میکنی میبرد تو ترس فردا، اونو آروم میکنی میبرد تو خشم اکنون، اینو آروم میکنی میبرد تو قضاوت، اونو آروم میکنی میبرد تو مقایسه. نمیذاره اینجا نشستی کیف کنی. بشناس اینو. ذهن، هویت‌های ذهنی تو بشناس. درمان شلوغی ذهن فقط رابطه با خداونده.